بلغم که فقط تو معده نیست که فکر کنی باید با یه آویشن و نعنا و پونه خوردن بلغم معدت رو اصلاح بکنی، که بلغم یکی از اخلاط چهارگانه است که توی بدن اگر زیاد یا کاهش، افزایش و کاهشش تو بدن اتفاق بیفته، یا اگر فساد اتفاق بیفته برای این بلغم، یعنی این بلغم تبدیل به یه بلغم بد بشه، میتونه گرفتاری ایجاد بکنه. کجا را گرفتار کنه؟ هر کجایی از بدن که این بلغم لونه کنه، خونه کنه، گیر کنه، میتونه اونجا رو خراب بکنه، میتونه اونجا رو آلوده بکنه، فاسد کنه. حالا میخوام تا آخر ویدیو خورد خورد تکنیک های رفع بلغم از قسمت های مختلف بدن رو بهت بگم. ببین مثلا اگر تو بلغم بیاد توی ناحیه سر، مغز نه ها، تو ناحیه جمجمه اتفاق بیفته، تو میتونی این آرزه ها رو ببینی. اینایی که دارم میگم هم علائمش رو بهت میگم، هم تکنیک های رفعش رو بهت میگم. مثلا اگر بلغم بیاد تو ناحیه صورت و سر قرار بگیره، میتونه باعث بشه که آروم آروم ریش و موهات زودتر از سنت سفید بشه و تو میبینی که من الان 30 سالمه، چرا شبیه 40-50 ساله ها دارم سفید میکنم هی. یا مثلا اگر توی چشمت اتفاق بیفته یا توی بینی یا تو سینوسات اتفاق بیفته، تو همش یه حالت سینوزیتی پیدا میکنی، یا چشمت هی اصطلاحاً قی میکنه و عفونت میکنه. یا حتی اگه تو ناحیه گوشت اتفاق بیفته، تو صدای موج دریا و شرشر آب میشنوی. بعضیا هستن صدای گوششون زنگ نیست، صدای شرشر آبه. این حالتی است که احتمالاً بلغم توی گوش افزایش پیدا کرده. یا حتی اگر توی فضای دهان اتفاق بیفته، افزایش بیش از اندازه بزاقه که اگه کسی میخواد باهات وایس حرف بزنه، باید یه چتر جلوش بگیره، از بس که این بزاقت و آب دهنت میپاشه تو سر صورت مخاطبینت. یا اگر مثلا توی همین فضای دهان و دندان بلغم اضافی وجود داشته باشه، بلغم فاسد وجود داشته باشه، میتونه تو رو مستعد مشکلات دهان و دندان کنه. یعنی دندونات هی عفونت میکنه، دندونات هی فاسد میشه، خراب میشه و تو دچار این حالتایی میشی که آب سرد و آب یخ بخوری یا چای داغ بخوری دندونات تیر میکشه، اونجوری میشی. ببین پس بلغم همین یه تیکه چقدر میتونه عارضه ایجاد بکنه. دارم نشونه هاش رو هم بهت میگم، پس خوب با دقت توجه کن و دونه دونه تکنیک های رفعش رو هم بهت میگم. یا مثلا اگر تو ناحیه خود، یعنی یه ذره پایینتر از دهن بیاد تو حلق ایجاد بشه، چی میشه؟ خلط پشت حلق هی هی استارت میزنه، روشنم نمیشه. این خلط پشت حلق یکی از اتفاقاتی که رقمش میزنه همین بلغم اضافه است، بلغم فاسدی که تو ناحیه حلقم گیر میکنه. یا حالا اگر بیایم تو فضای خود مغز، یعنی از جمجمه بریم توتر، بره تو ناحیه مغز، این بلغم اضافه چه اتفاقی بیفته؟ میتونه آرام آرام یک بخشی و یه نوعی از افسردگی ها، یه نوعی از ضعف حافظه ها رو به وجود بیاره. یعنی یه حافظه‌ای که طرف کلاً یه تایمی از زندگی به قبل دیلیت میشه، یهو از 20 سالگی به قبلش رو یادش نمیاد اصلا کلاً. این میتونه یکی از عواملش بلغم باشه که این حالت رو به وجود بیاره. پس تو ناحیه مغز این اتفاق میفته، یا اون مایع دور مغز بیش از اندازه افزایش پیدا میکنه و بعد میتونه باعث اختلالات عملکرد مغزی یا سیگنال دهی های اعصاب به بدن بشه و یه بخشی از اختلالات مغز و اعصاب رو همین بلغم اضافه توی ناحیه، عرض کنم خدمت شما، که مغز به وجود میاره. یا حتی اون بلغم اضافه، رطوبت و سردی اضافه بیاد اگر تو ناحیه بینی و سینوس ها، عرض کردم سینوزیت رو ایجاد میکنه، یا حالت زکام به تو میده و همون حالت سرماخوردگی. پس یه دونه بلغم فقط تو ناحیه گلو و سر چقدر میتونه ماجرا درست بکنه. حتی حالا که این ناحیه بالاتنه و گردن و سر هستیم، همینجا بگم اگر همون بلغم بیاد تو عضلات گردنت جا خوش بکنه، سفت بشه، آروم آروم موندگار بشه، حتی میتونه گرفتگی های عضلات گردن رو به وجود بیاره. بعد عضلات گردن که گره های عضلات این توش به وجود بیاد، به مهره ها فشار وارد میشه. فشار روی مهره ها عملاً باعث
بیرون زدگی یا انحراف ستون مهره ها میشه. هم بیرون زدگی دیسک میتونه به وجود بیاره، هم حتی گرفتگی های عضلات گردن میتونه لگنت رو هم از تراز و تعادل خارج بکنه، که حالا اینا بحثای تخصصی تو مباحث آناتومی عضلات و تو بحثای اصطلاحاً غمز و دلک و ماساژ اینا مطرحه که واقعا عضلات گردن انقدر زورش میرسه که لگن رو جابجا کنه. اینا یه سیری داره که بعدها اگر فرصتش بود خدمت شما عرض میکنم. پس یه تیکه سر اگر بلغم اونجا گیر بیفته، این حجم از ماجرا و گرفتاری رو میتونه به وجود بیاره. تازه من یه اشاره هایی کردم فقط به چند تا از گرفتاری هایی که هست. بعد چه طیف وسیعی هم از خانوم ها الان درگیر انواع اقسام کرم ها و عرض کنم که لوسیون ها و ماسک ها هستن برای اینکه پوستشون شفاف بشه. اون حتی بعضا افتادگی های پوستشون دنبال اینن که لیفت کنن بکشنش بالا، در حالی که خبر ندارن این همین افتادگی پوست یکی از دلایلش میتونه همین بلغم فاسد یا بلغم اضافه حتی فاسدی باشه که چون پوست صورت اتفاق افتاده و این باعث شده که این شلی تو عضلات و حتی شلی توی بافت پوست صورت اتفاق افتاده، دچار افتادگی شده. بعد حالا دنبال کرم های لیفت کننده و ماسک های لیفت کننده و خلاصه تمرین ها و تکنیک ها و حالا یا طب سوزنی بره یا حتی جراحی بکنه یا این داستانا، یا خیلی ها هستن میرن قبقبشون رو چیکار میکنن؟ جراحی میکنن، در حالی که همین قبقب اضافه، همین گونه های افتاده، همین پوستی که احتمالاً حتی رفته به سمت چروک شدن و یه ذره کدر شدن، این همون بلغم اضافه فاسدیه که توی ناحیه صورت، توی ناحیه پوست صورت و عضلات صورت قرار گرفته که باید حتما این بلغم فاسد از این ناحیه تخلیه بشه که بتونه کمک بکنه برای اینکه حالا با سرعت بهتر و بیشتری اون نقصایی که الان ازش اسم بردم اصلاح بشه. پس من الان تو همین ویدیو فقط همین ناحیه سر رو که تشخیصش و تکنیک های تشخیصیش رو به شما عرض کردم. حالا تکنیک های اصلاح و رفع این اختلالات رو هم با رویکرد اصلاح بلغم بهتون میگم که بدونید با همین تکنیک های ساده میتونید اینا رو رفع کنید. اولین جایی که گفتم اگر بیاد گیر بکنه توی ناحیه سر، یکی از شایع ترین جاهایی که این بلغم فاسد گیر میکنه و گفتم باید رویکرد ما اینه که کلا برای همه اینجا بلغم فاسد رو تخلیه کنیم. قرار نیست خشکش کنیم اینجا نگهش داریم، برخلاف نگاه چرک خشکونیسم که هر کی هر چیش میشه سریع چرک خشکان میخوره که عفونت اونجا بمونه. ما میخوایم تخلیه کنیم، پس رویکردمون ترجیحاً تخلیه و پاکسازی کننده است. چیکار کنیم سینوزیت تخلیه بشه که بلغم اضافه این ناحیه تخلیه بشه؟ میگم یکی از بهترین تکنیک هایی که سینوزیت رو تخلیه میکنه بخور دادن با گیاهای طبع گرمی مثل بابونه، مثل آویشن، مثل فلفل. اینا بخورش، اون بخور آب داغ جوشونده داغ این گیاها کاملا میاد بلغم رو که تقریبا شبیه یه تیکه یخ شده رو ذوب میکنه و آب میکنه و تخلیه میکنه. یعنی یکی از بهترین تکنیک های رفع سینوزیت، حتی زکام که همین دقیقاً بینی هی آبریزش داره و اینها، اینه که به وسیله گرمایی که داره دارو به بدن میرسونه، به ناحیه سینوس ها میرسونه، کاملا تخلیه بشه. یه چیزی ما داریم در دین مبین اسلام، یه تکنیکی داریم در دینمون و یه تأکید استحبابی بهش میگن مستحب قبل وضو این کار انجام بدی، ولی ماجرا اینه که یه بعد جدی این عمل پاکسازی کردن سینوس هاست از بلغم فاسد. اونم چیه؟ استنشاقه. میگن مستحبه که وقتی میخوای وضوتو شروع کنی قبلش به اندازه یک کف دو کف آب بگیری سمت بینی و با یه سرعتی بکشی بالا. این دقیقاً وقتی میکشی میره تمام این سینوس های این محدوده رو پاکسازی میکنه. حالا ترجیحمون اینه که این آبی که اینجوری میخوای استنشاق بکنی یا آب جوشیده‌ای که باشه که مثلا حالا گوشه خونه توی مثلا کتری بوده، صبح جوشیده، الان ظهر مثلا میشه باش این کارو کرد، یا آب و یک کمی نمک، آب نمک 5% در حقیقت، یعنی به ازای یه لیوان آب یه قاشق چایخوری نمک توش حل شده باشه و بعد این استنشاق رو انجام بده. این دقیقاً میره اون نمک با آب ترکیب میشه و میاد کاملا این مسیر
سینوس ها رو باز میکنه، پاکسازی میکنه. پس این یه تکنیک رفع بلغم تو ناحیه سینوس ها بود. حالا آقا الان طرف گوشش دچار شر شده چه کنه؟ الان چشمش عفونت کرده و میدونیم که این عفونت از بلغمه چه کنه؟ الان همین سینوس هاش اینطوریه چه کنه؟ میگم ببین این محدوده رو یکی از کارهایی که خیلی خوبه و خیلی عالی میتونه نتیجه بده سونای خشکه. بره تو سونا خشک و تعریق، عرق کردن کمک میکنه این رطوبت‌های اضافه اینجا بزنه بیرون. یا حالا نمیتونه پیاده روی کنه، افزایش گردش خون خودش باعث میشه که این عرض کنم خدمت شما که بلغمای اضافه چسبیده بی خود بیکار از اینجا تخلیه میشن و این خیلی کمک کننده است برای تخلیه و پاکسازی. یا مثلا کار دیگه ای که کمک میکنه برای اینکه این بلغم اضافه تو ناحیه گوش تخلیه بشه، حتی سینوس ها تخلیه بشه، حتی حالا چشم یه فضای دیگه ای داره، این دوتا رو بگم، این دوتا تخلیه بشه، چکوندن یه قطره روغن زیتون، روغن بنفشه پایه زیتون یا حتی روغن زیتون که در دسترس عموم بهتر و بیشتره، یه قطره شبا تو گوش بچکونی، این روغن زیتون میره و تمام اون بلغمای اضافی که تو گوش احتمالاً جمع شده رو تخلیه میده. توی بینی هم به همین ترتیب. منتها برای اینکه بینی سینوس ها رو پاک بکنی باید حالت سر به پایین باشه و حالت سجده بگیرید و قطره رو بچکونید. اینجوری قطره رو نچکونید چون اینجوری میره تو مغز. آره اگر واقعا بنا شد ما بلغم رو از توی مغز پاکسازی بکنیم که حالا یه خجالتم میگم این مدلی بچکونیم، ولی در غیر اون حالت سجده بگیره و بلغم رو و روغن رو بچکونه برای تو بینی. بعد یه کار دیگه ای که حالا چشم رو پاکسازی میکنه، این شاید خیلی نیاز به داروی خاصی نداشته باشه، این فقط یه برس چوبی میخواد یا نه با همین دستات شروع کن ابروهاتو ماساژ دادن، اینقدری که احساس کنی این یه تیکه داغ شده. اگه برس چوبی داری که بهتر. ابروهاتو من توی یکی از ویدیوهام در مورد تقویت چشم گفته بودم، اونجا این برس چوبی کشیدن رو اونجا اشاره کردم. حتما اگه تونستی و دوست داشتی یه سر بزن اون ویدیو رو ببین، نحوه شونه کشیدن هم بهت گفتم. ولی در کل برس رو کامل رو ابروهات، شقیقه ها و گونه بکش طوری که احساس بکنی این ناحیه داره گرم میشه. دقیقاً اون گرما مثل گرمای آتیش میاد و این یخ بلغم چسبیده تو ناحیه چشمت رو آرام آرام آب میکنه بدون اینکه بخوای تو داروی خاصی رو استعمال بکنی. خب دیگه چه خبر؟ دیگه میگم اگر تو پوستت بود، اگر روی گونه ها و عضلاتت بود، همین برای اینه که قبقب دارن، افتادگی گونه دارن یا پوستشون کدر شده، باز همین روغن مالی کردن به سمت مسیر عضلات. یعنی باید حتما اینو یه سرچ بکنید تو گوگل و بافت عضلات صورت رو ببینید، بعد اونجا مسیر عضلات رو خواهید دید که کاملا یعنی ترجیحاً به سمت، اگه افتادگی داره به سمت بالا ماساژ داده بشه، کاری نداره، یعنی صورت یه نفر رو سمت بالا شروع کنید ماساژ دادن بر خلاف جهت اون افتادگیه، کمکش میکنه. یا حتی اگرم به هر علتی نمیتونستی ماساژ بدی، همین که شبا ملاج و ابروت رو و گونه‌هات رو با روغن و پیشونی هم همینطور با روغن زیتون چربش بکنی، این خودش کاملا به معنای واقعی کلمه یک پاکسازی کننده ضد بلغم گونه هاست و حتی عضلات و پوست رو پاکسازی میکنه. خلط پشت حلق رو چیکار کنیم بلغمش از بین بره؟ ما باید کاری کنیم، گفتیم چی؟ تخلیه بشه دیگه. پس میتونی بیای از یه ترکیب شستشوی دهنده و پاکسازی کننده معرکه استفاده بکنی. البته اینا که همش دارم به شما تکنیک میگم یادتون باشه حتما باید ریشه هاش توسط طبیب حاذق و مؤمنه به اسلام ایرانی بررسی بشه و بهتون گفته بشه ها. اینا نهایتا یه تکنیک رفع علت اصلی یا ریشه نیست ها. باید حتما ریشه یابی بشه و ریشش زده بشه. ولی در کل برای کاری که تو خونه بتونین انجام بدین این مؤثره که بیایم این فرایند پاکسازی رو انجام بدیم. حالا اون چیزی که خلط پشت حلق رو میتونه کمک بکنه، مثلا یه ترکیبی از دمنوش آویشن، بابونه با عسلش کمتر قرقره بکنه، یا حتی همون عسل آویشن رو بابونه آویشن رو قرقره بکنه. این خیلی کمک میکنه برای تخلیه کردن، خیلی عالی هم کمک میکنه برای تخلیه کردن این بلغم های چسبیده تو ناحیه حلق. یا حتی سرکه و نمک، یعنی آب و سرکه و نمک رو با هم ترکیب بکنین، یه مایع دهانشویی استفاده میشه کاملا. اگه دیدین یه ذره ترشیش زیاده میتونید یه ذره گلاب بزنید، بعد اینو قرقره کنه. آروم آروم اون تند و تیزی نمک و عرض کنم که
سرکه میره میزنه تمام اون بلغم‌های چسبیده تو ناحیه حلق رو از بین میبره و شما چند شب که این کار انجام میدی میبینی خیلی پشت حلقت اصلاح شد. البته باز میگم حتما باید ریشش که احتمال خیلی زیادش گوارشه اصلاح بشه. اگه تو ناحیه مغز رو خواستیم که همون آلزایمر رو افسردگی اینا بود چه کنیم؟ اون رو خیلی راحت میتونیم به وسیله عطرهای طبیعی یا دودهای طبیعی اصلاحش بکنیم. یعنی چی؟ یعنی مثلا عطر طبیعی های تند و تیز مثل گل یاس، مثل گل نرگس یا دیگه نهایتا گل مریم. این عطر تند و تیزا یا حتی عطر مشک اینا رو بو بکشه، کاملا این عطر میتونه بیاد بره اون رطوبت‌های اضافی تو ناحیه مغز رو اصلاح بکنه. یا دود اسفند، دود کندر، دود سیاهدانه، دود خاکشیر، این دونه ها رو وقتی دود میدی کاملا میتونه بلغم زدایی کنه، از ناحیه به وسیله استنشاق وارد مغز میشه و اون ناحیه مغز رو هم پاکسازی میکنه. پس یادتون باشه که خیلی بلغم میتونه اتفاقات ناگواری رو فقط تو همین یه تیکه رقم بزنه. عضله ها رو چه کنیم؟ عضله با ماساژ. اگه بلغم رفت تو عضلات با ماساژ که توسط یه آدم ماهر انجام بشه میتونه بلغم اضافه از تو ناحیه عرض کنم که عضلات گردن آزاد بشه. خودتون کاری نمیتونید بکنید. چرا؟ خودتون هم میتونید روغن رو بردارید، روغن بمالید، روغن مالی کنید کاملا عضلات گردن رو، بعد یک کیسه فریزر رو باز کنید بندازید روی ناحیه گردن، شب تا صبح بمونه، دوباره صبح بشورید، شب دوباره تکرارش کنید، چند شب اینو تکرارش میکنید. حالا این مدلی یه ذره طولانی تره، اگه ماساژ یا توسط متخصص انجام بشه زودتر عضلات آزاد میشه، ولی به هر حال بلغم با همه این گرفتاری هایی که ایجاد میکنه یادمون باشه که حتما باید از اون ناحیه تخلیه بشه، نباید تو اون ناحیه حبس بشه یا خشک بشه. همه این فرآیندهایی که عرض کردم برای اینه که دقیقاً بلغم از ناحیه مورد نظر، بلغم فاسد، بلغم بد، از اون ناحیه مورد نظر تخلیه بشه. یه ویدیوی مفصلی هم در مورد آن که بلغم چیست و چی کارا میکنه حتما ضبط کردم البته قبلا، حتما ببینیدش و میتونید از اون ویدیو هم نکات نابی رو دریافت بکنید. ارادتمندم، مراقب خودتون باشید. یا علی مدد.